زودتر رونید، زودتر. ایستا، نگریز. از پیش چشممون گریختن. 4883 به مرکز، 4883 به مرکز. ماشین تاکسی با رقم‌های قید دولتیش TSP 75 قید دولتیش TSP 75 را باز دارید. رفتیم آقای شرف. خانم شما سراسیمه اید؟ چرا ایستادید؟ زودتر رونید آخر. مگر نمیبینید راه بند است؟ اکنون سوختیم. اگر این راه بند باشد پس با یگان راه دیگر روید. از جایمان جنبیده نمیتوانیم خانم. چیکار بکنیم؟ این کار اینطور نمیشود. شما با کجا میروید؟ با ایستگاه مترو در آمد. زودتر آقای شرف، زودتر. برای من هم گذرانید. خودتان رفته خرید. ببخشید برادر. خانم شما چیکار میکنید؟ شد، تشکر زیاد. شما چیکار میکنید ها؟ پلیس. آقای شرف شما با آن طرف روید. او را دارد. استا. تو را نیست میکنم. ببخشید برادر. خنده کرده رفت.
مرا مسخره کرد. از 4883 و تمام گروه های نظارت کننده این مترو تمام برآمدگاه ها را دارید. زنی در کافتکاو بوده تقریبا 35 ساله است. موهایش زرد، چشمانش کبود است. بالا پوشی زرد دارد. لبای مادر شرف پسرم نوارها رو تماشا کرده؟ تماشا کردیم. نوار پینار هم هست؟ تنها نوارش نه، خودش هم در آنجا بود. تو چی ها میگوی پسرم؟ این ابله در میمانخانه بوده است. او را دستگیر کرده؟ نه مادر، باز از دستمان گریخت. خیلی نزدیک شده بودیم. با من چشمک زده گریخت ابله. شرف گوش کن. الو شرف خاموش کرد. چی واقع شد؟ شرف چی گفت خانم نباهد؟ پینا رو دستگیر کردند؟ نه دستگیر نکردند، اما به شرف چشمک زده است. چشمش کفد. او چه خیلی انسان است. پدر و مادرم رو از من گرفت، آرام نشد. فرزندانم، شوهرم رو از دستم گرفت، آرام نشد. حالا باشد حیات یک زنی بیگناه رو میگیرد. حیاتش رو، رویش رو. نه خود او فکر نمی کند که فردا در نزد خداوند برای هر یک کاری کردهش باید جواب دهد. به طرف دیگر میگذرم. گوش کن، تو دقت جلب میکنی. اگر آنجا تو را در نزد در ببینند شبهه میکنند. کمی دورتر رو. تقدیرت بلندی کرد. سحری تو را جراحی میکنن. دکتر گفت زودتر این کارو به انجام رسانن جانم خلاص شود. جانم التماس عصبی نشو. بین دکتر خوب بیافتیم، پول را هم پرداخت کردیم. تو کمتر به خود بیایی، آنگاه خیردین را هم به نظر میارم. بعد دلت هر چی میخواهد میکنی. آخر از افسون هم نجات یافتیم. بله همین طور. پیشنهاد تو را فکر کردم و خلاصم را تغییر دادم. اگر میتوانستم در وقتش کودک را نگاه بین میکردم. حالا باشد دردی سرم است. من او را تربیت کرده نمیتوانم. یعنی که تو او را اینجا گذاشته میروی؟ بله. مگر خودت نگفته بودی که در جای بی خطر است؟ آخر در بری من او بی خطر نیست. حیات خودم و او را در خطر گذاشتن نمیخواهم. از این پس آزاد بودم میخواهم. یعنی گفتنی که برای این از فرزندت دست میکشی؟ تو چی ها میگویی؟ من از حیات خودم دست کشیده بودم، مگر از او دست نمیکشم؟ نرخش چند است؟ 20 لیره. من عینک رو هم میگیرم خانم. بیایید من به شما کمک کنم. جانکم.
آقای شرف. چه شد؟ پیدا کرده؟ نه رفیق کمیسر. سبیل باز غیب زده. چی کار کردی؟ با دختر گپ زدی؟ اکا با نزدی مکتبش رفتم. انگشترین ها رو دیده زبانش لال موند. شما باز مرا شیطان میگویید، اما راست گفتید. همه دختران یک خیلند. یعنی آرزوشون تنها به شوهر برآمدن است. آفرین. مادامی به دلش راه یافتی دوام ده. زود زود به او زنگ زن تو را فراموش نکند. خواطر نشوید اکا، اکنون فراموش نمیکند. نقشه های دقیقند و سرت خالی. سر گوش، این شب در این اطراف نگرد. باز هر دو روبرو نشوید. یک مدت همین خیل دوام مییابد. فهمیدی؟ مایلش اکا، من اکنون روم. گوش کن، هر چیز زودتر اون زخمت را صحت کن. به نزدیکی به کار میبرایی. از پی کار شو. خوب شده است. روم اکنون. این ابله خیلی مکار است. خیلی. با من زنگ زن. نصیبت کنه تلفن. با تو معقول شد؟ چی طرف؟ الو؟ با تو معقول شد؟ چی معقول شد؟ هدیه آخر. اگر من صدایت رو نشنوم میمیرم. تو این رو کی به کیسه‌ام گذاشتی؟ در پیش مکتب صحبت کردیم که همان وقت گذاشته بودم. میدونی من آن وقت چی رو فهمیدم؟ چشمان تو بغیر از من دیگری رو نمیبینند. و نخواهند دید. این شرف کجا شد؟ مادر جان من میروم. با کجا میروی پسرم؟ داماد بر این خودت رو آرا داده ای؟ خیر چی شده است؟ پسرم به سوال بیبیت جواب ده. با کجا میروی؟ با کجا میروم؟ چی تا صبح همراه شما نشسته پینا رو انتظار شوم؟ با هیچ کجا نمیروی، اجازت نمیدهم. مادر کار دارم. در این نصف شب چه خیلی کار بوده است. چی شما کار میکنید و من در خانه مینشینم؟ کار افتم. در یک طرف خانه لوکس به کار در آمدم. چطور؟ یعنی ماشین مشتری ها رو به توقفگاه میبرم. درش رک شده مرحمت میگویم. همین قدر کار. آخرین چه خیلی کار بوده است. خودشان کشوده نمیتوانند؟ مانده. نمیشود پسرم. این کار به تو نمیشود. مادر چرا نمیشده است؟ من به اونها وعده دادم. رفته میبینم. اگر معقول نشود کاری دیگر میکوبم. مگر شما نگفته بودید که روزانه همراه امینه به مکتب میروید؟ برای همین کاری شبانه یافتم و کار کرده مصرفی خانه رو هم مییابم. به مکتب میروی؟ البته میروم. مگر شما رو میرنجانم؟
پسر جانم، وقتی که در این وقت برایم گفتی فکر کردم باز به همان کارها دست زدی. مادر التماس، من آن کارها رو بس کردم. آن کارها تمام دیگر. مالش گوش کن پسرم، با دقت باش. تلفنت را خاموش نکن، فهمیدی؟ فهمیدم مادر جان، فهمیدم. هوا خنک است، این را پوش. خدا نکند و باز بیمار نشوی. انا این رو هم میبندیم. خودت رو احتیاط کن. خدایا فرزندان من از راه بد نگه دار. آنها را به راه راست هدایت کن. پدر؟ دختر جان من، خوش آمده. خوش باشی. اینها را با آنجا گذار. خیر؟ چه خیر؟ شما چی فهمیدید؟ نفهمیدم آسیا، نفهمیدم و فهمیدنم نمیخوام. با اپای فریده گپ زدید؟ دخترم گوش کن، این کار به من تماما معقول نیست. به مسجد رفته از دور نگاه کردم باز برگشت آمدم. معلوم که شما خودتان تنها از عهده این کار نمیبروید. بخیر است؟ اینها چیست؟ میگویند که شیرینی خورده شیرین سخن گویم کارها حل میشوند. حاضرین را گرفته به خانه اپای فریده میروید. شما مقصدتان را میگویید. دخترم، من به فریده چی میگویم؟ با خدا رحمتی مادر 10 سال در فاتحه بودیم، در آخر خودش به خواستگاریم آمد. روید ریشتان رو گیرید. چه خیل ریش گیری؟ مگر من ریش دارم؟ باز ریش گیرم. خدا، کجا شدی آخر؟ یخ کردم. آمدم دوستم، آمدم. تو چرا یگان لباسی خاص نپوشیدی؟ اونقدر لباس زیاد دارم که ندانستم کدامش را پوشم. خیر اگه روز بیا با من لباس انتخاب کن. اینش را پوشم، آنش را پوشم، انتخاب کن. مسخره نکنی. به این هم تبم خیر است. گوش کن، من از اکی قهرمان پول میگیرم و برای تو یگان پالتو میخرم. من از پول حرامی او چیزی نمیخرم. چرا این خیل میگوی سمت؟ به این هم پایم رفتن نمیخواهد. این طور باشد نرو. دوستم چه خیل نمیروم، مجبورم. عادت میکنم، هیچ چیز را فکر نمیکنم. رفته شیناس میشوم، یگان چیز مینوشم، بعد برده در نزدیک درش میگذارم. به این هم چشمانم نمیبیند. از خاطرم هم تازه میکنم. خودت تنها میمونیم؟ بس کن دوستم، بس کن. وقت شب میروی آن بالش برایت آتش میشود. من تو رو میدونم و چشمت خواب نمیآید. دو تنگه کار کنی هم دو تنگه حلال باشد. فهمیدی دوستم؟ نه این را پوش. من نمیپوشم. گیر گفتم، این رو مادرم خریده است. گیر. خیر مینش. بیا. به تو هدیه کردم. دست درد رو نبیند. او شود. دخترم من خودم جمع میکنم. نه خودم میکنم. رفته دم گیر دخترم، احوالت خوب نمی نماید. من میدونم برای افسون خیلی زیق شدی. انشالله او روسیت و سلامت مییابند. هرچی در نصیبش باشد. اگر مرده باشد دیگر چاره نیست. کنی رفته یک چای من دخترم. رفت. شرف آمد. شرف پسرم یگان خبر هست.
نیست مادر گریخت. اکنون چی می شود؟ نمیدونم. افسون چی؟ از دستشون گریخته توانیست؟ او با حال زخمیش تا کجا میگریزد؟ البته کی میداند آن زنی بیچاره رو پراند یا کارد زده. اگر صحت میشد بر وقت میآمد. دخترم پالتویم رو ده. رفته مادر. رحمت ده. خودتان را احتیاط کنید. شما هم. چرا این حریف هر بگاه در اینجاست؟ با افتش چی شده است؟ از کجا دونم؟ آه خدا. چرا به اینجا می آید؟ کاش باز یگان زنی بای گرفته گم نشد. پدر زود باشید بیایید. مرحمت خوش آمدید. سلام. من آمدن نمیخواستم اما آسیا مجبور مرا آورد وگرنه من خواهشی آمدن هم نداشتم. شما چی ها میگوید اکای کمال؟ مگر باری اول میوید؟ مرحمت دروید. نه دیر شد برای همین پدرم این خیل گفتند. همین طور نه پدر؟ بله دیر شده است. چرا آمدیم؟ گذارید. چرا بر رویتون بخته چسبانده آمدید؟ خودت گفتی که رشت را گیر. حاجت برایش گیری هم نبود. از هیجان دست و پایم با لرزه در اومد. همه جایم را بریدم. اپای فریده به شما شیرینی آوردیم. خواستیم با این بهانه با شما چای نوشیم. اوه آسیا جان. اوه دست درد رو نبینه. زحمت کشیدی. دخترم به فکرم چای مانده بودی. چای رو دم کردم. این طور باشد من و امینه رفته پیاله ها رو میاریم. مایلش قاشق هم بیارید. باز ما رو در خجالت گذاشتید. این طور نگوید فریده. چه حال داری فریده؟ صد شکر که من خوبم. خداوند شما را باز خوبتر گردانه. آمین. برایتون چی شد اکای کمال؟ میدونید تشکر. من برای یک کار خیر بریدم. آخر نصیب بوده است. ای خدا. فریده از تو یک چیز رو میپرسم. مرحمت پرسید اکای کمال. طبعت خیره می نماید. باز من تو رو غمگین نسازم. نه مرحمت پرسید اکای کمال. فریده این احوال چگونه میشد؟ یعنی من فکر کردم و گفتم چه میشد باشد احوالی انا این گربه های بیچاره. احوالی کی؟ گربه ها چه میشده باشد؟ آخر بیچاره ها زیری عذاب و شکنجه خانم ندارن. یعنی دلم با آنها میسوزد. بیچاره گربه چه حیوان های بی تقدیر. برای امیر فریده من زیدی و کشتن این گربه ها هستن. دلم میسوزد. آخر اگر تو هم زید باشی میگویم ما قوایمون را سرجم کنیم
یعنی در زیر یک بوم سرجم اویم و با کودکانمون یک تشکیلات تاسیس دیم. میدونید تشکیلات میگویم فریده، اگر این را کنیم ما این تشکیلات را هیچ چیز را نفهمیدی فریده؟ نفهمیدم. راست میگویی برایم که من هم چیزی نفهمیدم. این را فراموش کن، چون که طبعت خوب نیست، خوب نمی نمایی. فریده فراموش کن. نه آقای کمال، من برای این زیخ نشدم. پس برای چه زیخ شدی؟ شرف در اصل با پینار خاندار شده بوده است. چی گفتی؟ چی؟ بله، پینار جراحی پلاستیکی کرده، رویش رو عوض کرده، جای افسون رو گرفته بوده است. ایوه. خدا شفا دهد. تشکر. چی شد؟ چی میشد؟ در مهمون خونه شرف و کمیسر عزیز رو دیدم. تو رو دیدن؟ البته مرا پینور گمان کرده از پسم دویدن. چی طور گریختی؟ این گپا رو یک طرف گذارو. پینور چیکار کرد؟ یگان چیز رو نفهمید. شما در پس در چیکار میکنید؟ در حجره دیگر بیماری هست، ما نگهبانی اویم. مایلش پایان تر رفته است. یک دقیقه یک چیز رو پرسم. در اینجا یک مردی ریشدار بود، کجا شد؟ ندیدم. او کجا شده باشد؟ جانی مرا هم در خطر میگذاری. پینار به این هم در دستت است. من روم. تو چی گفتن میخواهی؟ مگر من بهوده اینقدر عذاب کشیدم؟ من با چشمان شوهرم نگاه کرده گریختم. بسیار میخواستم به او بگویم که من در اینجا آمدم. تو او را میخواهی؟ کنی بینیم شوهرت تو را میخواسته باشد. این چی معنی دارد؟ آمد. تو کجا شدی؟ خواستم به قهوه خانه روم. خوب کردی. من هم خیلی گرسنه‌ام. بیا رفته یگان چیز خوریم. تو چی ها میگویی؟ صبح تو را جراحی میکنن، در قهوه خانه چی میکابی؟ رفته خواب کن. مایل شوخیر، بعد اومده به حضور خواب میروم. پیش خدمت اینجا بیایید. لبای با من یک دانه نان، حسیب و شربت زردالو بیارید. خوب شده است. تو اینها را به حجره 302 بر؟ نه، من در همینجا خوردن میخواهم. چی شد؟ با کجا نگاه میکنی؟ هیچ، همین خیلی نگاه کردم. کنی به من نگر، همین بینیت رو هم ایواز کنیم چی پینار؟ بینیم رو؟ این چه علاقه دارد؟ نمیدونم، به نظرم بینیت دیگر خیلی می نماید. مونس برای خدا، تو این روزها به عقل شده. شما سپارش نمیدهید؟ شما کچوپ بیارید. کچوپ بیارید گفتم. با تو چی شده بچه؟ اکا به اینها نگاه کنید، مثل دوگانی کن. بله راست، در حقیقت. کجا شدی؟ چی اینقدر با من نگاه میکنی؟ جواب ده آخی. من به شما نه، بلکه به ها آن زنه. شد رو از اینجا، رو از پای کارت شد. تو چرا دقتی همه را به خود جلب میکنی پینار؟ زودتر خور از اینجا روی. چرا پنهان شوم؟ از یگان کس میگریزی؟ نه جانکم نه.
آخر تو آدمی مشهور هستی، افسون بازکای هستی، یا میخوای همه فهمن که تو جراحی پلاستیکی کردی؟ در اصل تو راست میگویی. آخر ما از افسون نجات یافتیم. باید دقت جلب نکنیم. همین را خورده تمام کنم میرویم. پسرم، کمیسر عزیز درباره افسون یگان چیز نگفت؟ نه، من هم نپرسیدم. این زن مرد یا زنده؟ مرد. جسدش رو به چاه پرتافتم. اون نبرآمد کو؟ نشونیدین ما همراه پینور زندگی کردیم. شاید آنها مرا برای کشتن افسون فرستادن. آنها کردن، من از کجا میدانم؟ بعد زن را از چاه برآوردن، با جایش دیگری را ماندن. از دستشون می آید. من با این عذاب وجدان چطور زندگی میکنم؟ یگانه گناهش مرا دوست می داشت و من میجر نزده او را پراندم. چطور این را فراموش میکنم؟ پسرم فراموش میکنی؟ مجبوری پسرم. چی مگر به نزد عزیز رفته میگویی که من فراموش کرده نمیتوانم؟ همینطور میگویی؟ شد تمام، موضوع محکم شد. این ناخواست شد. همسرم را کشتم مادر. چه خیلی ناخواست؟ پسرم اینقدر بلند گپ نزن. دیوار موش دارد، موش گوش. پسرم تو هیچ کس را نکشته ای. تو حیات نو را آغاز میکنی. مگر میشود؟ چرا نمیشود است پسرم؟ انا بین فریده دو چشمش را از تو نمیکند. یگان چیز گفت؟ نه نگفت، اما من نفهمم پسرم، نفهمم. با فکرتون امید هست؟ هست پسرم. چرا نباشد؟ وای وای جمال، احوال این سوریه چی میشده باشه؟ صد حیف اینقدر انسان میمیره. اگر این کار را به من دهند در یک روز حل میکنم. تو را همراه میگیرم و جمال دیگر کسی پیش من را نمیگیره. جمال اگر خواهم که از تو چیزی بگیرم نمیتوانم. 15 سال باز من از دهان تو یک کلمه هم برآورده نتوانستم. شام بخیر اکا. شام بخیر رو. اما اینجا است. این چی سر و لباس است؟ با توی می روی؟ اکا آخر شما گفتید که با قهوه خانه ها می روید، با آدمان شناس می شوید. نه پسرم، نه دوستم، نه شاگردم. مگر تو را از روز اول با کارهای وزنین می فرستم؟ اکا به خدا کمی آرام شدم. من هم بسیار فکر می کردم که چی کار می کرده باشم. راحت باش، حاجت به فکر کردن هم نیست. بار خالتت را گرفته با آنجا میبری، باز از آنجا گرفته به جای دیگر. همش همین. راحت باش، راحت. اکا ما براییم. مایلش برای خیر، برای کار. مرا ندید همین تفنه؟ نه، همش خوب است. من از تو یک چیز پرسیدنیم. پیش از اومدن پینور در یک موضوع گپ میزدیم، یاد داری؟ در چه موضوع؟ در موضوع شرف. گفتی که او از دیدن من خرسند نمی شود. تو یگان چیز میدونی؟ اوه، من چیزهای زیادی میدونم. تو درباره کدامش میگویی؟ اما اگر در خصوص شرف چیزی پرسیدن خواهی میگویم. آن همسری دوست داشته حاضر همراهی همسری پیشینه اش است. چی؟ یعنی چی طور؟ نمیدانم، شاید بعد از پینار جدا شدنش حضور را در نزد همسری پیشینه اش یافته است. در مقابل خانه او خانه اجاره گرفته است. تو دروغ میگویی. آخر فریده بیمار است و شاید که شرف برای کمک کردن ازش رفته باشد. فریده کیها صحت شد، کیها. اکنون از من و تو هم با عقل تر است. من باور نمی کنم.
اگر باور نکنی رفته بین، باز فرزندانش رو هم با خودش گرفته است. برای چنین کارو کردن جسارت داشتن لازم است. دلی بزرگ. نه، من نمیترسم، چون که به شرف باوری دارم. آن شوهری گفته‌اند به اشک چشمانت نگاه نکرده تو را پروراند. من افسونم گفته زاری و تولا کردی، اما گوش نکرد، بعد برده به چاه. من او را گناهگار نمی کنم. آخر او مرا پینار گمان کرد، وگرنه هیچگاه نمی پروند. خیر شد، همش گذشت. در پیش وقت زیاد داریم. پینار یک طرفه شود، بعد به نزد شوهرت می روی. کنی بینیم همسرش را پرتافته به نزد تو برمیگشته باشد. خوب، میلش. سراغه فریده را می دونی؟ ما نفهمیدم. به اینجا چرا آمدیم؟ از اینجا چی را میگیریم؟ بسته اینترنتی را میگیریم. اینجا کجا است؟ بسیار دانی زود میمیری. کنگیر. این چیست؟ و فکرم تو از هیچ چیز خبر نداری. ما عضوی بدن میکشانیم، عضوی بدن. گیر این رو، گیر رو از من دور بکن. کاری اکی قهرمان رو بین، مگر از دست این کار می آید؟ تو اکی قهرمان رو نمیدونی. در اول آدم رو به آب خنک مونده میگیرد، هیچ چیز رو احساس نمیکنی، یخ کرده میستی. برای همین فرستاده است. زیق نشو دخترم. من میدونم که تو برای افسون خیلی غم میخوری. مادر، او رو کشتند؟ نمیدونم دخترم. اوکای ها باز بیدرک شده است. به سر انسان هر خیل فکر ها می آید. دخترم، گریه نکن. تمام. بهترش برای افسون دعا کن. گوش کن، مرا در همین جا انتظار شو. اپا باز گریخته نروید. پول رو گیرو، مرا انتظار شو.
شرف با کجا می روی؟ خوابم نبرد. کمی هوای تازه گیرم. من می ترسم. من دور نمیروم. دور نرو. تو اینجا چیکار میکنی؟ تو دیوانه ای؟ در بین 4 دیوار کس چیکار میکنن؟ قدم میزنن. خدایا من چیکار کردم؟ شاید اقرب دروغ گفت. Söylesin kimseler benim kadar, benim kadar. Söylesin kim özler benim kadar, benim kadar. Söyle seni kim sever benim kadar, benim kadar. Söyle seni kim özler benim kadar, benim kadar. Söylesin kim anlar canını uğruna adar. Yokluğa kim yarar benim kadar, benim kadar. Söyle sana kim can der, kim ağlayıp kim güler. Ömrünü perişan eder benim kadar, benim kadar. Söyle seni kim sever benim kadar, benim kadar. Söyle seni kim özler benim kadar, benim kadar. Söyle, söyle sancım sen söyle. Çözülmez bir bilmece senin kadar, senin kadar. Son bir defa dur desem, hep yanımda kal desem. Ben yandım savur desem, külüm kadar, külüm kadar. Rost budaست. Söyle seni kim sever benim kadar, benim kadar. Söyle seni kim özler benim kadar, benim kadar. Pinor. O Pinor بود.
پینار خدایا من چیکار کنم؟ ایست به مادرم دوست بودنم را نگویید. او حالا هم مرا اختراعکار فکر می کند. باید تا آمدن افسون گریزم. التماس از پس همین ماشین راندن گیرید. اینجا خیلی گرم است.
وقتی دورو رسید. خیز در را قلب کرده است. چی گپ است؟ جناب شما چی کار میکنید؟ هیچ چیز نه. چی خیلی چیزه نه؟ پس این صدای چی بود که من شنیدم؟ من حاضر پاسبان را جغ میزنم. کسی را خواهی جغ زدن که ایستو نگریز. نگریزن از این طرف رو. چی گپ است؟ در این بیمارخانه آدمی صحت نیست. نگریز. به مهمان خانه نزدیکتر روم. نه من همینجا میفرایم. ببخشید من همینقدر پول دارم. وقتی بر اومدن همیانم رو فراموش کردم. گریز خانم در حقم دعا کنید کفایه. خدا نگهبانتان. تو از کجا اومدی؟ آن آدم گریخت. کدام آدم؟ اقرب. اگر او گریخته باشد نه همینقدر. اگر اون زن هم گریخته باشد احوالتون بد می شود. مدت در بودیم از تیرزه فرامده است. شما رفته همه درها رو زیر نظارت گیرید. افسونی تو قلبکی بود، پولهای من هم حسابمون برابر. ببخشید من یک نفر رو میکوبم. نامش افسون باسکایه. شاید پینور نوشته شده است. او در همین بیمارخانه است. ببخشید خانم ما درباره بیمارها معلومات دادن نمیتوانیم. این بیمارخانه شخصی است. گوش کنید من باید اون زن رو یابم چون که او خیلی خطرناک است. این طور باشد به نگهبان خبر دهید. در این بازی از همه زیاد من ضرر دیدم. همه به حیات خود برگشت اما من نه. اکنون هیچ چیز مثل پیشتر نمی شود. خانم با خطرناک از گفتن نمی شود. اگر به شما پلیس لازم باشد مرحمت زنگ زنید. آنها خودشون حل میکنند. مایلش زنگ میزنم. جانکم بازیچه های مرکزی دلخوشی به تو پسند آمده؟ بله پدر جان خیلی خوب بازی کردم. لبی
آقای کمیسرین، من فریده. خانم فریده، ببخشید که شما رو در این بی‌وقتی شب ناراحت میکنم، اما خیلی مهم است. هیچ غم نه خانم فریده، بفرمایید. من پینار رو یافتم. در کجا؟ در یک بیمارخانه، اما اینها به من معلومات نمیدهند. خانم فریده، شما هیچ کار نکنید. من زود میآیم. سراغش را گویید. بله؟ مایلش، من آنجا را میدانم. زود میآیم. جانکم، امروز تو را به خانه خاله‌ات میبرم. یک کار برآمد. مایلش پدر جان. لطفاً به من یک قهوه بیارید. خوب شد از خانم. زود رفته بیار. باز دیر نکنی. مایلش، من با اوان نمیخورم، اما سببی در اینجا بودنش را گفته میتوانید. خانم، در اینجا ایستادن شما خوب نیست. بهترش در قهوه خانه انتظار شوید. از اینجا زنگ زدن ممکن است؟ در همان قهوه خانه تلفن کودکی هست. مرحمت، قهوه تو. ببخشید، به من گفتن که در اینجا تلفن است. این را به کدام حجره برم؟ به حجره 301 به خانم افسون. برای میز گذارید. گذاشته روید. فریده،